سلام، به آزادی آنلاین خوش آمدید. امروز درباره سوختار در خانه مهاجران تاجیک در روسیه، جمع‌آوری سنگ و فروش آن در تاجیکستان و واکنش‌ها به برکناری ده‌ها کارمند اداره‌های دولتی میگوییم. برنامه را با ویدیوی آغاز میکنیم که از یاقوتستان فرستادند. مؤلف ویدیو گفت آنها از ناحیه حصار هستند و در این گوشه دور روسیه به منفرش کنی راه مشغولند. به قول همصحبت ما، اگر در تاجیکستان نیز برایشان فرصت و مبلغ و تکنیک داده شود، آماده هستند که ده‌ها کیلومتر راه‌های ویران را تعمیر و بازسازی کنند. در نوار دیگری که به دست ما رسید، سوختار خانه دو مهاجر تاجیک در شهر نوسیبیرسک تصویر یافته است. شاهدان حادثه میگویند که صاحبان خانه از جماعت واروخی اسفره هستند. از خانه تنها 4 دیوار خشتی و خاکستر زیاد مانده است و بس. ویدیوی دیگر را هم از روسیه گرفتیم. از فرودگاه ونوکووا مهاجران ادعا دارند که شرکت آلیانس سفر آنها را به واسطه هواپیماهای یوتر از مسکو به دوشنبه تنظیم میکند و با بهانه آنکه گویا بار آنها از 100 گرم تا 1 کیلو زیاد است 800 روبل میستاند. نگرانی مهاجران از آن است که این کار تنها با نمایندگان تاجیکستان رخ میدهد. مسئولان شرکت کار خود را قانونی گفتند. یک ویدیوی دیگر از تاجیکستان است که در آخری برنامه ببینیم، ولی تا آن دم واکنش‌های کاربران را به برکناری تقریباً 100 کارمند اداره‌های دولتی در ولایت بدخشان و برکناری 36 مأمور گمرکی ناحیه ترسونزاده می‌خوانیم. این برکناری‌ها در نتیجه سنجش یا اتستاسیون صورت گرفته است. مقامات تصمیم خود را درست می‌دانند، ولی بعضی از کارمندان راضی نیستند. نمی‌دونم که برای چی چنین یک شخصیت، چنین یک کارمندی که دارای چنین دستاوردها میباشد چخیل موافقت نمیکند. من خودم تا حال حیران ماندم. ریالیست در تورنمای آزادی نوشته است اگر سنجش حقیقی گذرانند 60% کارمندان دولتی لایق وظیفه‌های خود نیستند. کاربر دیگر با نام گمرو گفته است البته اتستاسیون شفاف نگذشت، بگذار ثبت ویدیو را به دادگاه پیشنهاد کنند. کارمندان با تجربه را نگذراندند، کسی که پول داشت گذشت. طرفدار حقیقت میگوید متخصص عاقل و دانا هیچ وقت نباید رانده شود. تنها متخصصان کندذهن را همه وقت از کار میگیرند. برای همین اول شخص باید از خود گله کند. کاربری به نام گفته است در واقع همه اتستاسیون‌ها در ولایت بدخشان این برکنار کردن آنها است که لگنبرداری را قبول ندارند و به فساد مقامداران دولتی نمیگویند. شهیدالله فیض‌الله در فیسبوک میگوید من هم کارمند حفظ حقوق بودم. 2 اتستاسیون دولتی را با بهای اعلی گذاشتم، لیکن مجبور نبودم که عریضه‌ام را نوشته با خواهش خود از کار روم. تا حال بیکار هستم. سعید شاه پیشنهاد کرده است که اول باید وزیر معارف و رئیس خدمات علاقه تاجیکستان و منصبداران دیگر دولتی را سنجش کنند. گنجل گفته است وقتی کارمندان دولتی را اتستاسیون نکنند بنویسند که در ساختار دولتی همه بیسواد و کورسواد نشستند. مادامی که آنها را اتستاسیون کنند باز می نویسند که بیچاره و دیگرها را از کار آزاد می کنند. در آخر ویدیوی وعدگی از تاجیکستان از کنار رود وخش. مؤلفان ویدیو میگویند بعضی از ساکنان به جمع آوری سنگ و فروش آن مشغولند تا یک بخش زندگی خود را تأمین کنند. ولی نگرانی های نیز هست که آب بسیار ساحل ها را تیز شسته و به خانه مردم هرچه نزدیک می شود. شما هم فرستادن ویدیوهای جالب و شرحهای خود را فراموش نکنید به این رقم هایی که می بینید. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار.